صبحتان بخیر. شما بیننده ادامه برنامه صبح و زندگی از شبکه جهانی آریانا هستین و خدا کنه لحظات خوبی را در کنار برنامه خودتان صبح و زندگی تجربه کرده باشین. و در این لحظات هم مهماندار هستیم و مهمان ما در رابطه به یکی از موضوعات بسیار مهم صحبتشان با ما شما شریک میسازه. ای که مهمان ما کی است و در رابطه به چی صحبت میکنه؟ بله. بله، مهمان خیلی عزیز و محترمی را با خود داریم. امروز هم رستم جان از طریق اسکایپ، جناب آقای اجمل جمعه‌زاده، مسئول روابط خارجه انجمن آینده سازان افغانستان همراه ما میباشند و ببینیم که کارکردهایشان در این انجمن چگونه هست و چه فعالیت‌هایی را در این انجمن انجام دادن و بیشتر بالا تمرکزشان و کارهایشان بالای طبقه اوناس هست یا ذکور و چقدر حداقل تانستن در هر راستا جوانان را روش بتن که موضوع خیلی مهمی است و ایجاد چنین انجمن ها خیلی واقعا میتونه تاثیرگذار باشه. حالا هم جناب آقای اجمل جمعه‌زاده همراه ما وصل شدن از طریق اسکایپ. ما هم سلام و وقت بخیری برشان داریم. سلام آقای جمعه‌زاده، صبح شما بخیر، خوش آمدین و صبح و زندگی. سلام خدمت شما، تشکر از اینکه ما را دعوت کردین. سلامت باشین. انجمن اجتماعی آینده سازان افغانستان در سال 2020 تأسیس گردیده توسط آقای امتیاز شریفی و همچنان داود نورزی. بله. انجمن آینده سازان افغانستان توسط افراد تحصیل کرده و با استعداد که از سراسر افغانستان به هدف کمک به تمام جنبه های زندگی افغان ها تشکیل گردیده. انجمن آینده سازان فرصت پیشرفت دسترسی به برسانه ها، جامعه مدنی، حکومت افغانستان و سازمان های بین‌المللی در خارج و داخل افغانستان برای تمام اعضا فراهم می سازد. در ارتباط به موضوعی که آیا برای خانم ها چگونه در فرصت داده شده در انجمن ما، بله، این انجمن ما همانگونه که ما تذکر دادم توسط جوانان تحصیل یافته افغان ما که در سراسر افغانستان هستند ایجاد گردیده، ما کمیته های را ایجاد کردیم که در اکثریت کمیته ها مسئول کمیته کسی که رهبری میکنه ما کمیته را خانم ها هستند، یعنی دکتر خانم ها هستند. بسیار عالی. مثلا ما داریم کمیته روابط عامه، داریم کمیته تحقیق و همچنان کمیته میدیا داریم که اکثریت از اینا را دکتر خانم ها رهبری میکنن. حالا در این عرصه که شما خواستین بعضی پلان های خوب و دقیق تر و موثرتر بر بانوان داشته باشین، کدام کارهایتان عملی صورت گرفته و چقدر نتیجه بخش بوده براتان در این مدت زمانی که این انجمن ایجاد شده؟ در این مدتی که ایجاد گردیده، اول خانم ها بسیار میترسیدن که در همچو انجمن ها اشتراک بکنن، برشان مشکل بود چون جامعه ما جامعه است که بسیار سنتی است، دختر خانم ها را اجازه نمیتن که بیرون از خانه کار بکنه و همچنان در اجتماع فعالیت داشته باشه. انجمن ما بر خانم ها فرصت داده تا خودشان بین و کار بکنن و همچنان تحقیق بکنن، زحمت بکشن در انجمن و طرحهایی را برای دولت افغانستان پیشکش بکنن تا مشکل جامعه ما حل گردد. ما همچنان در ماه دو ماه قبل یک کنفرانس داشتیم در مورد صلح که مشکلاتی که در دانشگاه کابل پیش آمده بود، در مورد ما کنفرانس داشتیم که یک کنفرانس خانم ها این کنفرانس را رهبری میکردند و یکی از دستاوردهایی است که خانم ها توانمند شدند. ما بر امپاورمنت خانم ها واقعا در انجمن بسیار ارزش میکنیم و خانم ها را بیشتر در این انجمن راه دادیم تا که توانمند گردند. واجدین شرایط که بیان در این انجمن کار کنن و بسیار از فعالیت ها را بیاموزن و دیگران یاد بتن، واجدین شرایط کیا هست بیشتر؟ واجدین شرایط البته هر کسی که استعداد داشته باشه، تحصیلات عالی داشته باشه، با سوی لسانس، ماستر و دکترا باشه، یک هدف داشته باشه برای افغانستان که what should we do، چی باید بکنم برای افغانستان برای بهتر شدن جامعه ما، چگونه میتونیم مشکلات جامعه خود حل بکنیم، چه از نگاه صلح باشه چه از نگاه دیگه مراد باشه دیگه. هر افغان ما که تسلط عالی داشته باشن و بخند انجمن اشتراک بکنن ما حمایتش میکنیم، اگر از دختر خانم ها باشن و یا از آقایان باشن.
آقای جمعه‌زاده، در ارتباط به بعضی از پلان‌ها و هماهنگی‌تان با دیگر شرکت‌ها و همچنان با دیگر نهادها هم برای ما بگویم، با نهادهای دولتی و غیر دولتی و سفارتخانه و با بعضی از نهادهای دیگر شما هماهنگی هم داریم در قسمت انجام دادن بعضی از کارها و ای که بیان و بیشتر در این راستا خانم ما را برشان معلومات بتیم و ارتقا بتیم اونا را؟ بله، البته بعضی سفارتخانه‌هایی که برای انجمن ما سیت‌های بورسیه را عطا کردن، ما در این بورسیه حق اولیت برای خانم‌ها می‌دهیم، برای خانم‌ها می‌دهیم که اینا توانمند شوند برای تحصیلات عالی برای کشور خارج برن. به طور مثال هند ما در همی نزدیکی‌ها تفاهم‌نامه را به یکی از دانشگاه‌های بهتر کشور هند امضا کردیم که دیگه ما می‌تونیم خانم‌ها را یا دکتر خانم‌ها را معرفی بکنیم که بعد تحصیلات عالی برن، توانمند شوند و پس برن برای جامعه ما خدمت بکنن. بسیار عالی. و این هماهنگی واقعا خیلی میتونه تاثیرگذار باشه و در این راستا چقدر فکر میکنین شما تانستین یک دستاورد خوب داشته باشین، بخصوص در قسمت بورسیا و تحصیلات و هم در قدم نخست بر بانوا؟ دقیقا همان گونه که من تذکر دادم، اولین دستاورد ما کشور هند است که برای ما تفاهم‌نامه را امر ما امضا کردن و در این سیت های بورسیا حق اولیت برای خانم‌ها داده میشه و ما یک تعداد از خانم‌ها را کاندید کردیم که دیگه ثبت نام بکنن و برای مقطع دکترا به کشور هند سفر بکنن. در قسمت بعضی از بخش‌های رسانه‌ای و بعضی از بخش‌هایی که مربوط به این میشه که بیاین و صدای خودشان را برسانن و در هر راستای اونا مثلا در این فن بیان و صحبت کردن و میدیا یا رسانه گفتین بعضی از بخش‌ها رو شما دارین، این بخش‌ها چگونه است و چگونه صورت می‌گیره؟ در قسمت میدیا اول خود ما آگاهی دهی در ارتباط به می انجمن ما داریم که در بعضی رسانه‌ها ما میریم صحبت می‌کنیم در مورد انجمن ما، که انجمن ما یک انجمن کاملا مستقل بوده و وابسته به هیچ حزب سیاسی نمی باشد. فقط هدفش خدمت به افغانستان و توانمند شدن طبقه اوناس و ذکور افغانستان که اینا توانمند گردن و برای هدف خدمت به مردم افغانستان کار بکنند. دقیقاً. حالا چه پلان‌های بعدی دارین شما در این انجمن که بتونیم بیشتر برای جوانانی که در کشور هستن و با مشکلات خیلی زیادی روبرو هستن شما پلان‌هایتون رو داشته باشین و بخصوص موضوع بیکاری که در نزد جوانان خیلی زیاد شده، شما گاهی پلانی را در این راستا داشتین یا قرار است که چنین پلانی را داشته باشین؟ دقیقاً. ما تا فعلاً چندین جوان با استعداد ما را معرفی کردیم به نهادهای مختلف که کار بکنن. وقتی که اینا در انجمن ما جوین کردن، ما استعداد اینا را دیده، طرح‌های از اینا را برای نهادهای دولتی پیشکش کردیم و نهادهای دولتی زمانی که اینا را دیدن که واقعاً یک طرح بسیار خوب داریم برای بهبود جامعه ما و اینا را جذب کردن که یکی از دستاوردهای ما هم همین شده میتونه. بله، دقیقاً. روابط انجمن شما با دیگر نهادهایی که در بیرون از کشور هستن چگونه است؟ چقدر همکاری با اونا دارین؟ چقدر اونا همکاری با شما دارن؟ چرا که طوری که شما صحبتهایی داشتین از فعالیت‌های انجمنتان، واقعا نیاز هست که روابط خارجه داشته باشین و خودتان در این راستا کار کردین و مسئول هستین در این راستا. فعالیت‌هایتان و بیرون از کشور چگونه بوده؟ فعالیت‌های ما در بیرون از کشور هم گسترش یافته. من حیث روابط خارجی این نهاد، ما یک تفاهم نامه را قرار است امضا بکنیم با کشور چین، با یکی از نهادهای با یکی از دانشگاه های دولتی چین که اینها شاخه افغانستان شناسی را در داخل دانشگاه خود دارند و وعده همکاری دادند که ما با شما همکار هستیم. از یک سو محصلین ما را، دوستایی که در انجمن هستند، برای تحصیلات عالی به دانشگاه روان میکنیم. در پهلوی از او در قسمت مسائل افغانستان، مثلا در مورد افغانستان، در مورد تاریخ افغانستان که معلومات کار میداشتن، مثلا در عصای فرهنگی معلومات میداشته باشن، ما اونها را همکاری میکنیم و در قبالش ما را کمک میکنن که همه بانوان و اخترانی که برای تحصیلات عالی به کشور چین میرن برای ما یعنی فکر میکنیم وقتی که به کشور چین هم رفتم، محصلینی که از طرف شما با اونا معرفی شده، در اونجا هم امکاناتی که باید برشان در نظر گرفته شده گرفته میشه به عنوان یک افغان، به عنوان یک مهاجر که در اون کشور هستن؟ بله، افغانای ما ماشاءالله با استعداد هستن. چه تضمینی وجود داره؟ ما رسما تفاهم نامه را در
دو ماه آینده بخیر بمزا میرسانیم خواهدهشون و انشاءالله شما را هم در جیران خواهد گذاشتیم و دستاورده ما را براتون انشاءالله بعدا هم در برنامه تان خواهد پیشنهاد کردیم و براتون خواهد معلومات دادیم که دستاورده ما در رابطه با مسائل روابط خارجه با کشورها که ما داریم چه هست و چه دستاوردی را ما خواهد داشتیم در آینده انشاءالله شما را انجام خواهد گذاشتیم. انشالله منتظر خبرهای خوش از انجمن شما هستیم و ای که چقدر خبرهای خوش میتونیم برای پیشرفت جوانان برای ما داشته باشیم که واقعا حالا ما شاهد هستیم اکثریت جوانان در جامعه ما خیلی با جنجال‌ها و مشکلات روبرو هستن و خدا کنه کارهای شما همچنان تطبیق صورت بگیره تا اینا از وضعیت بدی که هستن تا حدی به بیرون برن. در ارتباط با پلان‌های بعدی تان در این انجمن برای ما کوتاه مختصر میشه بیان کردین آقای جمعه‌زاده که ما بفهمیم پلان‌های بعدی تان چی هست و چه کارهای دیگه‌ای می‌خواید در این انجمنتان انجام بدین تا جوانان بیشتر بتونن زمینه خوبتر برشا مساعد شو و حداقل بتونن تجربه بالاتر را از انجمن شما به دست بیارن. بسیار تشکر. اول خواهم هدف همی انجمن را براتون میخواییم بگویم که انجمن آینده سازان من حیث سازمان دهنده برای ترقی زندگی اتحاد و پیوستگی جامعه توسعه و صلح و امنیت به شکل یک نهاد رسمی عمل خواهد کرد و ای که در آینده ما چیکارهای میکنیم، ما در قسمت صلح کار میکنیم، در قسمت مشکلات جامعه ما کار میکنیم و همچنان ای که چگونه میتونیم به صلح برسیم. ما متشکل از گروه افغانای با تحصیل هستیم که همه ماستر هستن، دکترا دارن و اینا همه نخبه هستن. ما توسط تحقیق و روش‌های مختلف ما میتونیم جامعه خود خدمت بکنیم و یک نهاد باشیم که غیر حزبی و کمک کننده برای دولت ما باشیم. انشالله امید به خدا ما هم دیگه منتظر موفقیت های شما همچنان هستیم و دستاوردهایی که بعدا به دست میارین و منتظر خبرهای خوش از شما. وقت خوش براتون میخوایم جناب آقای اجمل جمعه‌زاده. تشکر از اینکه برای ما وقت دادین. وقتتون خوش. تشکر. سلامت باشین. خدا نگهدار. سپاسگزار هستم از اینکه بیننده برنامه های ما هستید. اگر می خواهید برنامه قبلی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید. اگر می خواهید برنامه بعدی ما را ببینید اینجا را کلیک نمایید و اگر می خواهید به چینل یوتیوب تلویزیون جهانی آریانا بپیوندید پس اینجا را کلیک نمایید.